دکتر مهدی صادقی، کارشناس مسائل سیاسی، اجتماعی و بین المللی از تهران با ماست. سلام و عرض ادب دارم خدمتتون. آقای دکتر صادقی، با توجه به راه اندازی کارزاری برای پیشنهاد حذف سهمیه های خاص دانشگاه، به نظر شما اجرای این پیشنهاد چه تأثیری بر عدالت آموزشی در ایران خواهد داشت و چگونه میتوان به بهترین شکل هم عدالت و هم قدردانی از این خانواده ها را حفظ کرد؟ سلام و درود به شما و بینندگان محترم و متشکرم از این فرصتی که در اختیار بنده گذاشتید. ببینید، همون جوری که به خوبی در گزارش شما اشاره شد، اولا که بحث گذاشتن همچین سهمیه هایی پایین آوردن اون ارزش و اون کاریه که اون عزیزان انجام دادن در زمان جنگ، از جون خودشون گذاشتن، یک امر معنوی، دفاع از وطن، دفاع از دین، دفاع از اسلام رو نمیشه با یک موضوع مادی پاسخ داد. خب این که جای خود داره. موضوع بعد این که برقراری عدالت چه به لحاظ دینی، شرعی، عرفی، انسانی، از هر لحاظ برقراری عدالت خب ارزش داره. منتها موضوع مهمتر از اون اینه که در جامعه امروز ما از بابت همین برقراری سهمیه ها آسیب های ما دیدیم. افراد ناشایسته که تخصص کافی و لازم رو ندارن در جایگاه‌های قرار گرفتن، به خودشون آسیب زدن، به کشور آسیب زدن. جوانان ما بحث فرار مغزها از کشور خارج شدن و حتی اونایی که از کشور خارج نمیشن ناامید شدن، چیزی ندارن، که امیدی ندارن که بتونن در دانشگاه مناسب قبول بشن. خب این خیلی خوبه. الان اگر این البته اجرا بشه و زمانم میبره تا این آسیب‌هایی که ما تو این سال‌ها دیدیم از این بابت جبران بشه. موضوع بعدی این که چه راهکارهایی هست. این راهکارهای زیادی هست. حالا من نمیخوام اینجا توی این تلویزیون به روش‌ها و تئوری‌های نئولیبرالیستی اشاره کنم. ما نظریات نئولیبرالیستی که تقریبا امروز هم پذیرفته شده هستن قائل بر اینم که بازی بازار آزاد از بین، رقابت رو از بین نبریم، بازی رو از بین نبریم. اگر قرار به کسایی کمک بشه، میشه قبل از ورود به بازی به اونها کمک کرد. در اینجا ما میتونیم میشه، یعنی انواع روش هست، میشه قبل از ورود به دانشگاه با روش هایی برای این عزیزان آموزش هایی به صورت مجانی برقرار کرد و انواع کلاس ها که در شما در گزارشتون هم گفتید، و میشه حتی این آموزش ها بعد از ورود به دانشگاه ادامه پیدا کنن و به این افراد آموزش هایی داده بشه که با اون رقابت آزاد و رقابت سالم از بین نره، سهمیه‌ای نباشه، تبعیض نباشه، که شایستگان به اون جایگاهی که شایسته هستن برسن. و اتفاقا این حالا جدا از بحث این که برای مردم و جامعه مفید است، برای خود حاکمیت هم خوبه. افرادی در این سالها در جایگاه ها قرار گرفتن که به حاکمیت آسیب زدن. من اینم میخواستم اضافه کنم که فقط موضوع تحصیل نیست، مشکل اصلی بعد از تحصیلات بروز پیدا میکنه. خودی ها پست ها رو میگیرن، جایگاه ها رو میگیرن و ما دیدیم دیگه بیشتر فساد ها هم معمولا ناکارآمدی ها، ناشایستگی ها رو این افراد رقم میزنن. اگر ما تا حالا کمتر دیدیم که افراد شایسته و متخصص فسادهایی رو به بار آورده باشن. بله. و این برای خود حاکمیت هم خوبه. بله، سپاس از شما. دکتر مهدی صادقی، کارشناس مسائل سیاسی، اجتماعی و بین المللی از تهران.